مادر جانم، وقتی که من به دنیا آمدم تو مرا دیده تمام غم و غصه دنیا از سرت دور شد. تو مرا دیده از دو چشمان سیاحت اشک مثل باران میریخت. من همون اشک را میدیدم مادر، ولی زبان نداشتم برایت بگویم گریه نکن. آخر من سلامت به دنیا آمدم. مادر جانی عزیزم، وقتی که من در گهواره با یک صدای بلند داد میزدم، گریه میکردم، تو دوان دوان به سوی من آمده برایم سرود الله میخواندی. آه همان صدایت مادر جانم. مادر جانی عزیزم، وقتی که من در روی حولی بازی میکردم تو مرا از دور نظارت کردم، میگفتی خداوندا چه خیلی فرزند من زیبا است. مادر جانی عزیزم، وقتی که من آیسته آیسته کلان شدم تو مرا از دستانم گرفته راست به مکتب خانه می بردی و از دری مکتب با بوسه های شیرینت به درون مکتب می گسیلاندی. مادر، وقتی که من از مکتب به خانه بر می گشتم از دروازه می در آمدم تو مرا دیده برایم آغوشت را می کشادی مادر و من به درون آغوشت می در آمدم. آه همان بوی هایت مادر جانم. مادر جانی عزیزم، تو خودت نخوردی مادر، مرا خوراندی. تو خودت نپوشیدی مادر، مرا پوشاندی. تو مرا از هیچ کس کمم نکرده به مایه رساندی مادر. اینقدر نازنین هستی، اینقدر مهربان هستی مادر، دوستت می‌دارم. یک شب رنجی که مادر کشید با دو جهانش نتوان برکشید. مادر، چراغ خاندان مادر، مشعل بر سر گوری شهیدان مادر. تشکر زیاد. البته ما دوست بداریم. البته مهمانان اولیخت اگر در سری بالای شمایان مادری عزیز شما زنده و سلامت باشند، این بخت شمایان است، این تخت شمایان است، این آبروی و این البته بایگری شمایان است. وقتی که مادر است در خانه شمایان نوری خداوند است. وقتی که مادری عزیز دعا میگوید خداوند بزرگ است، به درگاهش قبول میکند و چی نیتی که در دل داشته باشید با دعای ان همین مادر دری بهشت برای شما گشوده است. یک کف کوبی برای مادران عزیز. زنده باشید. تشکر زیاد مادر جان عزیز. تشکر زیاد. تشکر. زنده باشید. در پناه خداوند بزرگ باشید. البته تشکر زیاد میگم، ما مادران رو دوست می‌داریم و باز گفتنی هستم که مادر و ایا مادر رو مثل مادرهای دنیا کودکت بی درد باشد، سرفراز و مرد باشد، صوح باشد پایدار. البته در حق مادران چقدر سخنان زیاد بگویم این البته کم است، زیرا که او مادر است، او مهربان است، او دلنشین است، بهش زیر پای مادران است. جوانان عزیز یک کف کوبی بهر مادران عزیز. تشکر زیاد. ما شما رو دوست می‌داریم.